شخصی که نماز میخواند و شراب میخورد یعنی که مینوشد دختر همو را بزنی گرفتن طبق شریعت چگونه است استاد عزیز؟ اگر دختر صالحه باشد میشد. الله تعالی یخرج الحی من المیت و یخرج المیت من الحی. مرده را از زنده میبرد، زنده را از مرده. ابو جهل مرد، دشمن اول اسلام. پسرش اکریمه ابن ابو جهل هم نسبتی پیامبر هم دشمنی که آخر اسلام بود. امیه ابن خلف دشمن اسلام بود، مرد. فرزندش صفوان ابن امیه هم بعدی دشمنی کرد، لیکن دیر نگذشته اسلام قبول کرد. ابو سفیان دشمن اسلام بود، آمد اسلام قبول کرد در سال 8 هجری. یعنی که پدرهای همیها کافر بودن، پدرهاش دشمنای اسلام بودن، فرزنداش صحابه ها شد، یعنی جنتی شد. ابن حزم ظاهری میگه که هر یک صحابه حتما جنت می‌دراید، چون که الله تعالی گفت و کل وعد الله الحسنى و تمام صحابگان کرام الله تعالی جنت را وعده کرد و الله تعالی به جنت و وعدش خلاف نمیکنه. تمام صحابه ها اهل جنت هستند. همین ها دشمن اسلام بودن، در ابتدا ظلم کردند. فرض پدرشون کافر بود، حضرت عمر پدرشون کافر بود، پسرشون وزیر پیغمبر صلی الله علیه و سلم. بنابراین یعنی خیلی میشد که یک آدم بد است لیکن فرزندش نیک باشد. لیکن اگر امکان باشد که یک آدم پدر و مادرش هم آدمی خوب باشد، این خوب است. الله تعالی میگه که وکان ابوهما صالحا، این کودک پدر و مادرش آدمی نغز بود، آدمی صالح بود. اگر پدر و مادر صالح باشد این برای فرزند هم سرایت نیک میکنه. لیکن میشود شخصی که خیلی که الله تعالی گفت از زنده مرده را به دنیا میبیارد، هست پدر و مادرایی که خوب هستند از اونها فرزندی کافر به دنیا آمد. مثلا یک آدم داملا بود، فرزندش زردوش شد، دین اسلام حقارت دارد. پدرش داملا بود، به گفته خودش از مرده زنده را پیدا نه از زنده مرده را. بنابراین یعنی دیده میشد وضعیت برادر عزیز. اگر دختری صالحه باشه گرفتن گرفت،